تهران فدایی آقا جزء سترک جدیدیه که از طرف مرتفعت پخش شده و آهنگ تهران یکی از بهترین آهنگا بوده. خب حالا شده از اون که دیس بود، منظور که ترک خیلی خفنی ازش جدا تعریف شنیدم این چند ساعته که اومده. کاورش میدینی اون مهرست که مثلا قاضی میزن بوم ولی این ماره یا حالت شاه افعیطوری داره. خب که اومده جلوش رو گرفته اجرایی، یعنی که دورش پیشیده شدم جلوش نگرفته اجرایی، حالا داره مثلا میگه که منفیه آقا مثلا. آره دیگه خب خبیثه مثلا، خبیثه آفه ممکنه منظورم این باشه حکمی که مثلا میدن. درسته درست شما میگی. از اون طرف آقا تهران، خب اون موقع که داریوش بود یه آهنگ بود اسم تهرون که خونده بود که خیلی ترکونده بود. حالا اینم فکر کنم یه تهران دیگه باشه که بین طرفدارای معتبر خیلی احتمالاً پرطرفدار بشه و میدونی مردم دوستش داشته باشن. به هر حال بریم آهنگ بشنویم، ولی قبلش یاد اندک می لایک سابسکرایب زنگ حتما بزنید، هشتگ جوین جوین مارد کامنت پاره کنید، دیس و دیس بگو اگه نشیدین اینجا خب کلیک بکنید وای بر من. بگیم رو هم دیگه شروع کنید. تهران فدایی داره شیرا صدی، خطاهامون قتلای عمدی، حکما اعدام قطعی. حاجی این به قرآن فاز آهنگای زدبازی و نمیدونم وانتون زده، تو واقعا بیتونش نمیشه فلو رو ببینی ریدم با فلم عادی فدایی خیلی فهمم. بابا اصلا موزیک رو گوش بکن اصلا چطور میگی همچین حرفی رو؟ فدایی تهران، تهران فدایی داره. اوکی تهران فدایی داره شیرا صدی، خطا هامون قتلای عمدی، حکم اعدام قطعی. تهران وحشی، تهران سمی، تهران جنگی. چقدر فدایی رفت تو چه فازی؟ اصلا اون فدایی دیگه این یه فدایی دیگه است کلن، اصلا فدایی قابل مقایسه نیست. یه چیزی بود الان یه چیز دیگه شد. آره اون ملودی تو بک‌گراند میشتم، آره یه ذره خیلی آره متفاوته، ولی میگه اصلا این مال وانتون زد بازیه. اوکی بعد حکما ادام اینش قشنگ بود. خب مثلا شیراز گفت شیراز سری داره تهران فدایی، خیلی از داده شعری و شاعری. خب میگه مثلا ما شاعر تهرانی، تهران جنگی، پاتی دارم مثل کوک تهرانم، یه رادیو هم توی جیب کت بن لادن، یه هوش مصنوعی که پر احساسه، نعوذ بالله من خود شیطانم، چنارا گور گرفتن قرمز رنگ، ولی عصر زندون دنیا بند حقیقت، جریمت میکنم هفت خبیثم. خیلی قشنگ بود، خیلی قشنگ گفت زندان، زندان دنیا بند حقیقت، زندان بند بنده. خب بعد فکر کنم تهران یعنی اصلا داره می بند حقیقت. هاشی خیلی قشنگ گفت قاطی دارم مثل کوک تهرانم. خب واقعا میگن تو ایران دیگه کوک واقعی نیست، کوک مثلا حداقل خالص که اصلا نیست، حالا بقیه کوکش هم واقعی باشه شیشه نباشه اون جای سوال داره. اوکی یه رادیو هم تو جیب کت بن لادن. خب داره وای چه چه مثالایی یه هوش مصنوعی که پر احساس، هوش مصنوعی الان ای آی که داره میاد که احساس نداره، معمولا میگن هوش مصنوعی احساس نداره دیگه، فرقش با آدم اینجوریه، ولی ما هوش مصنوعی که هوش مصنوعی که چی احساس داره. خب هوش مصنوعی چی قویه از لحاظ مثلا تو هر اطلاعاتی میخوای توش هست، میدونم میدونی میشه هزار جور اینو تفسیرش کرد، هر جور بخوای میتونی اینو، یعنی یه شعری نوشته پشمام واقعا که پر احساسه، نعوذ بالله من خود شیطانم، حالا خود طرف آتئیسته، بعد میگه نعوذ بالله من شیطانم، زندون دنیا بند حقیقت. خیلی این قشنگ دنیا بند حقیقت، جریمت میکنم هفت خبیثم، دستو قطع میکنه ساتور سید، باز در میاد آخه جادوی بیت، همه دنبال خدا میگردیم ولی تو امامزاده میری من پابوس جنده، بذار مهمونت کنم جا... او تو امامزاده میری من پابوس جنده. خب میگه همه دنبال خدا میگردیم ولی تو اونجا من اینجا. اوکی من امامزاده رو ترجیح میدم ولی اوکی. نه بحث خیلی عمیق‌تر از این صحبت هست. خب مثلا یه نفر بود، یه جنده‌ای بود به اسم مریم مگدلیه که شده یکی از بزرگترین افراد کنار عیسی. خب به این حرفا نیستش، ولی منظور که چیز جالبی گفتش، دستتو قطع میکنه ساتور سید، ساتور سید یا دست رو قد میکنه ساتور سید، منظور سید علی شاید باشه. بعد باز در میاد که میدن دیگه، باز در میاد آخه جادوی بیته، بعد دست دوباره در میاد جادوی بیت، بیت رهبری جادو میکنه. پشمام چی داره میگه؟ ببین شاید اشاره به دزدی ها داره. خب اولا که نا کن حکم دزدی دست قد کردنه،
و میگه این دستو قطع میکنه، دست مثلا 2000 به الکی، خب بعد دستو در واسه همین داره میگه، چون که واسه همین داره میگه الکی جادوی بیته، خب واسه اینکه این دست قطع کردن دست کردن واقعی نیستش آجی. خب دوباره دزدی روز بعدی خیلی قشنگ آجی، چه داری میریم واقعا در حد مثلا سعدی شیراز و فدای تهران ریدم مثلا. ساتور سید باز در میاد آخه جادوی بیت، همه دنبال خدا میگردیم ولی تو امامزاده میری، من پابوس جنده بذار مهمونت کنم یه جمله دبش خواهی مالی نکن واسه صدای بهشت، اینو خانوم بزرگ میگفت و آروم میکشید سرمه چشم سیاه مستی داغ. خانوم بزرگ نمیدونم شبه کی داره، ولی باز هم احساس میکنم رب به همین داستان همین پابوس چنده و این حرفا داره شاید، یا شاید کسایی که مثلا میرن نمیدونم اینجا واقعا نمیدونم منظورش دقیقا داره کیو میزنه، ولی خب داره به کلی میگه دیگه، میگه آقا بیا من میخوام شما جمله دپسیم، چای دپسم هستش جاله یه جمله دپشت میگم خواهی مایی نکن واسه سدونگ بهشت مثلا، نه آقا مثلا قوی بود ولی خودش سرمه میزنه واسه سرمه داره میزنه شاید بره پیش همون سه دلی شاید نمیدونم. سیاه مستی داغدار میپیچم دور چک کش قاضی مثل افعی شاخ دارم، ما کشتم شخصی داستان خیابون پارپور زخمی آسفالت، تهران فدایی داره شیراز سدی خطاهامون قتلای عمدی حکما اعدام قطعی تهران وحشی تهران سمی تهران جنگی دیگه. من یه مدل خوندن داروش هم میندازه نمیندازه تهران وحشی، نه نه مدل خودشه، نه اصلا سیاه مستی داغدار، خب این خودش تضاد داغدار داره مشروب میخوره سیاه مست میکنه، خب میپیچم دور چکش قاضی مثل افعی شاخدار، گفتم اینا کن اون یه جوری احتمالا میخواد استوب بکنه، خب میخواد نظر اون داره نظر اون حکم داده بشه یا هر چیزی، خب داره میگه ما مثل افعی شاخدار میپیچیم دوره اون چکش قاضی، از ما کشتن شخصی داستان خیابونا پاره پوره زخمی آسفالت، خیلی خوشگله حاجی، خیلی خوشگله. انگار رستم رو دور کردن از زایدان، حالا مثل سی مرغ با بال بسته بهم ریختن مثل شاخه ها، اما نروزی که کج بره پای خطکش، سایه باد افتاده رو جسمم یه مربع نصفم لای دایره ها، یعنی مرتد چند ساعتی میشه که مردم ولی هنوز داغ سلاح رپه نصفم لای دایره ها. ما فکر میکردیم شاعر رپ فارسی واقعا هیچ کسه، ولی الان دیگه فدایی شد، من واقعا دیگه ریدم دیگه، نه دیگه نمیدونم چی بگم. اوکی خیلی شعر بود اصلا، تیکه به تیکهش رو نگاه کن، انگار رستم و دورکن زاهدان خودش فدایی تهران، خب زاهدانم شهر رستم بود، پهلمون رستم پهلمون زاهدان رو فکر کن از مثلا از زاهدان گرفته باشه، مثلا اینکه مثلا آره مثلا این آدمایی که از کشورشون رفتن بیرون خب. دیگه بهترین مثالش گرفتن رستم از زاهدان بود، حالا مثل سیمرغ با بال بسته، سیمرغ هم که حالا سیمرغ که بود که به رستم و زال کمک میکرد، از اون طرف بالش واسه نتونه دیگه کاری بکنه، خب واسه پروازم یعنی یه جورایی پرواز و پرنده گرفتن هم هست، بعد به هم ریخت مثل شاخه ها، شاخه هم به هم ریختن امان از روزی که کج بره پای خطکش، حاجی این خیلی قشنگه، خطکشی که باید خب صاف باشه ازش بقیه یاد بگیرن صاف بودن و خطکشو میزنن که صاف بکشن دیگه چیزو، حالا خطکشه اون خودش فرش، یعنی الگوهای مردمی کسایی که هستن توی دولت توی کشور غیر اونا مثلا صاف بودن نشون بدن، اونا خودشون پاشون کج بره. ببین خیلی قشنگ اینو گفتش، سایه باد افتادم روی جسمم، سایه باد، باد که سایه نداره خب، سایه باد افتاده روی جسمم یه مربع نصفم، خب مربع نصف چی میشه؟ میشه این مثلث میشه دیگه، مربع نصف مربع نصف بکنی یا میشه مستطیل میشه، از کجا نصفش بکنی خب، ولی من چون نگاه من وسط نصفشم، حالت یه جور پرانتز چیز میشن گیمس چی بشه، من به اون واقعیتش نگاه کردم گفتم یه چیزی که ایستاده باشه رو وقتی نورش بخوره اینجوری سایه میشه مثلث میشه، من واسه همین گفتم احتمالاً مربع نصف رو گفته به جالب به اون رب داده، خب لای دایره ها چون وقت وسط کجا بود لای دایره ها یه مربع نصفم ها داره چی میگه، یعنی مرتد داره معنیش میگه، یعنی که آقا این همه دایره هم همه چه جسم و دایره هم یه مربع نصف مثلث مثلا با عامه مردم نمیخونم دیگه، کلا نمیخونم این زاویه داره اونا بدون زاویه فلان دایره ها، یعنی مرتد چند ساعتی میشه که مردم ولی هنوز داغ سلاح بر نمیگرده که تیر رفته دل میکنه کفتار شیر خسته، هر سال دهن باز میکنه زخمای قدیمی انگار گوشواره زیر برف بارون که میاد دو تا انگشتم انگار که
گوشواره زیر برفه. این مثال من تا نشته بودم. داره میگه هر روز وا میکنن زخمای قدیمی هر سال, خب به چند دلیل دیگه. یکی این که آقا یادگار دوباره, یادگار نمیگن چی میگن, دوباره اون وقتی یه کاریو دوباره انیورسری چی میشه, میشه باز آقا مثلا پارسال فلان اینم آدم مرده, امسال دوباره به یاد اونا دوباره مثلا ما مراسمی برگزار میکنیم, یا اینکه دوباره یاد بود آفرین, خب یا اینکه مثلا دوباره داستان ایجاد میشه, هی تکرار میشه این قضیه به یاد مثلا اون سال دوباره مثلا مردم ادامه بدن همون ادامه اون دوباره ادامه نشور واسه ایجاد شدن زخم بیشتر میشه. اوکی, دل میکنه کفتار از شیر خسته, این هم خیلی قشنگ بود نمیدونم منظورش اینجا چیه, ولی دل میکنه کفتار از شیر خسته خیلی قشنگه. میالا کفتار از شیر خسته, کی کفتار کی شیر خسته رو فعلا الان متوجه میشم. درده که تیره رفته, دل میکنه کفتار از شیر خسته, هر سال دهن باز میکنه زخمای قدیمی انگار گوشواره زیر برفه, بارون که میاد دوتا انگشتم و میذارم رو نبض آتیش کشتن هم دیگه قانون نمیخواد روشن میکنم آروم یه سیگار آخه جنگل جنگ قاتیش اونجا که به پیر میخونه میگم مستر اخور جنگل جنگ قاتیش هم خیلی جالب بود. خب حالا اینجوریش فکر نکرده بودم جنگل جنگ قاتیش, چون بس تو کلمه جنگل جنگ وجود داره, بعدم که قانون جنگل اینه که هم دیگه میزنن و میکشن و فلان و این حرفا, کشتن هم دیگه قانون, دیگه قانون نمیخواد. چرا میگه اینو؟ قانون که نمیخواد کشتن هم دیگه, ولی چرا اینو داره میگه نمیدونم, چرا شما هم بدم منظورش چیه کشتن هم دیگه, یعنی دولتی ها مردم رو بکشن, مردم ها دولت رو بکشن, همه هم خب داخل دولت هم همون مردم هم دیگه رفتن اونجا شغل پیدا کردن. فکر میکنم اشاره به اون داره فکر میکنم, ولی خب باز منظور رو که مثلا چه هدفی داره پیام حرفش نگرفتم. من سرکش بودم از بد به تولد سر بلندم, را میرم جر میدم سقف محل و تهران فدایی داره شیرا صدی, خطاهامون قتلای عمدی حکما اعدام قطعی تهران وحشی تهران سمی تهران جنگی. حاجی خدایی شعر میدونی فوق‌العاده‌ای بود, اصلا من پشمام ریخت که اصلا من همچین چیزی و همچین تمثیلای استفاده بشه, این همه آرایه عجیب کی فکرشو میگه. واقعا میگم فکر میکنم دیگه از این بعد شو حالا درسته نه پیچ اصلا سر جای خودش, ولی واقعا فدایم اومد تو اون لول اصلا. یه مدل جدید و فلو جدید اینو داشتش, خیلی بعد از مدت ها که یه شکل شده بودش جالب بود اصلا, تنوع بودش جالب که منظور خیلی به نظر من نه, من منظورم اینه که یعنی که داره تغییرات ایجاد میده و همون وان دیمنشنال بودن در میاد که آقا فدایی فقط بلده مثلا شعر خوب بنویسه دیس بکنه مثلا میدونی, از اون در اومد. به اضافه این که پیره میخونه میگن من سرخور, خب این اشتباهی, این نفهمیدنه, اینه که تو نفهمی یه چیز رو اشتباهی معنی کنی. خب نیمه اول این ورس دوش اصلا من در وصف خودش بود تا حد خیلی زیادیش, نه اصلا کلا همش در وصف خودش بود که مثلا کتو کاین جی به کتو رستمش و بعد اون به هم ریختم و اون امان از روزی که بره کلا همش در وصف خودش بود. اون این موجودش تو اسم من اونجوری بهش وقتی هم که بیام جداش بکنم. بچه‌ها از شما چیه؟ خیلی موزیک بالی بود از فدایی جزء به نظرم, حالا الان که تازه است و شاید تبه میدونی تازه بودن آهنگ, ولی به نظرم یکی از بهترین آهنگاشه از لحاظ شعری. مرسی ویدیوتون شنگاه کردین, لایک سابسکرایب سنگولیاتون نره, موزیک بعدیش هم به زودی میاد, دیس و دیس رک هم خواستین دنبال کنیم اونم هستش. من اینجا دوستی در دیسی به پورینا نشیدم, خب چون شنیده بودم که یه تیکایی توش داره, شاید اون یکی موزیکشه احتمالا. اوکی تا ویدیو بعدی فعلا.